سلام دوستای عزیز، امیدوارم حالتون عالی باشه. به یکی دیگه از ویدیوهای خوشمزه کانال من خوش اومد. امروز قراره یه غذای خوشمزه و خوش رنگ و لعاب ایرانی رو با هم درست کنیم. ماش پلو با مرغ. ماش پلو یه غذای سنتی و مقوی ایرانیه که تو شهرهای مختلف به روش‌های مختلف درست میشه. ترکیب برنج، ماش و ادویه‌های معطر توی این غذا یه غذای سالم و خوش هضم رو به ما میده. پس این غذا هم برای بدن مفیده و هم خیلی خوشمزه است. امروز قراره این غذای لذیذ رو من با مرغ درست کنم که هم طعمش عالی میشه و هم خیلی راحت آماده میشه. پس اگه دوست دارید یه ماش پلو خوشمزه درست کنید، حتما تا آخر این ویدیو همراه من باشید. بریم به مراحل درست کردن ماش پلومون. احتیاج به ماش داریم که من ماش رو از 2 ساعت جلو ترخیص کردم و الان آماده است. باید بذارم تا ماش بپزه. برای اینکه ماش وقتی که پختیم باز نشه، له نشه و پوست ازش جدا نشه، حتما قبل از اینکه بذاریم بپزه یه کوچولو تفتش میدیم. الان من میرم و میخوام ماشو بذارم بپزه. خب همونطور که بهتون گفتم ماشو من 2 ساعت جلو ترخیص کردم و الان آبشو گرفتم و میخوام داخل قابلمه یه تفت کوچولو بدم و بعد بذارم تا بپزه. اینجا اندازه 1 قاشق روغن داخلش میریزم و همینطور یه مقدار بهش زردچوبه اضافه میکنم و یه تفت بهش میدم. ماشمون آماده شد، حتما بهش آب جوش اضافه کنید. درشو میذاریم و اجازه میدیم تا پزه و آماده بشه. خب رسیدیم به مرحله درست کردن مرغ که من از 2 تا سینه مرغ استفاده میکنم. بهتر از سینه مرغ استفاده کنین برای پلو مخلوط ها. حالا دوست داشتید میتونید از رونه بدون استخوان هم درست کنید. و اینکه باید به تکه های خیلی کوچیک برش بزنیم. میدونید که این غذا رو با گوشت هم میشه درست کرد. خیلی حتی با گوشت چرخ کرده و هم با گوشت تکه‌ای هم درست میکنن. تقریبا تیکای کوچیک این اندازه. خب من مرغ آماده کردم و همینطور الان باید یه دونه پیاز درشت و خلالی و ریز خورد کنم. من پیاز رو خورد میکنم و میرم پای گاز و بهتون نشون میدم. الان من پیازایی که خلالی خورد کردم و داخل ظرف میریزم. خب یه مقدار که رنگ پیازامون طلایی رنگ شد، مرغامون رو بهش اضافه میکنیم. همون لحظه که مرغا رو ریختیم، زعفرون دم کرده که داشتیم من بهش اضافه میکنیم تا خوب جذب مرغ بشه. همینطور نمک و الان خوب سرخش میکنیم این مرغ. الان همونطور که دارید میبینید مرغامون آماده است. احتیاج نیست خیلی زیاد بپزیم. این پیازای کاراملی خیلی پلومون رو خوش طعم میکنه. من از 2 تا پیاز درشت استفاده کردم همونطور که دیدید. خب الان من کشمشی که داشتم از قبل شسته بودم. حتما باید کشمش ها رو بشورید. بذارید یه چند دقیقه داخل آب بمونه و بعدش سرخش کنید، چون کشمشام باید حتما یه مقدار خیس بخوره. خب کشمشمون رو که یکم تفت دادیم، بهش زرشکمون اضافه میکنیم. زرشکم باید حتما از قبل بشورید و بذارید یه چند دقیقه داخل آب بمونه و اگه خاکی، سنگی چیزی داخلش هست ازش جدا بشه. زرشکم بهش اضافه میکنم. از این مرحله به بعد یه تفت کوچیک بخوره دیگه کافیه. ادویه ها رو میخوام بهش اضافه کنم که ادویه هامون پودر گشنیز، پودر دارچین، زنجبیل، فلفل سیاه، زیره سیاه هم داخلش هست. من این ادویه رو بهش اضافه میکنم، یه هم میزنم دیگه تمومه. به به چه عطری ازش بلند شد. خب بریم به مرحله بعدی و درست کردن برنجمون. الان برنجی که من 2 ساعت جلو ترخیص کرده بودم همراه نمک داخل آبی که گذاشته بودم به جوشه ریختم و 1 قاشق روغنم بهش اضافه کردم.
برای پلوهای مخلوط باید برنجمون رو زود برداریم، یعنی نباید بذاریم برنج خیلی به مرحله پخت برسه. تقریبا 50% که پخت کافیه. خب همینطور که دارید میبینید برنجمون الان قشنگ اومده به سطح آب و آماده است. ببینید چقدر قد کشیده. این برنج الان آماده است تا آب بکشیمش. خب من برنج آب میکشم و برمیگردم. خب من الان اینجا برای تعدیق چند تا ساق مرغ رو گذاشتم. یکم از این زعفرون دم کرده میریزم و اجازه میدم تا یک طرفش خوب بپزه. الان تمام موادمون آماده است و من میخوام برنج رو دم بذارم. آوردم اینجا که از نزدیک بهتون نشون بدم. همونطور که بهتون نشون دادم من از ساق مرغ برای تعدیقش استفاده کردم. یه مقدارم برنج رو زعفرونی کردم. الان ماشمون رو به برنجمون اضافه میکنیم. من درصد ماش و برنج رو تقریبا یک اندازه کردم. حتی میتونم بهتون بگم که ماشم بیشتر از برنج باشه خیلی بهتره. یکی دو تا کفگیر که از این برنج ریختیم، این مرغی که درست کرده بودیم و باید لای برنج اون بزنیم. خب به همین شکل من تمام مواد مرغ رو گذاشتم لای. یه مقدارش هم میخوام نگه دارم برای تزیینش و بقیه برنجمون هم روی این مایه مرغی که ریختیم میریزیم. من همه برنج رو ریختم و آماده است که بذارم تا بپزه. حدوداً 45 دقیقه بهش زمان میدیم تا برنجمون دم بیاد. روش یه مقدار کره و زعفرونی که دم کرده است میریزم و درشو میذارم تا دم بیاد. توی این فاصله که برنج رو گذاشتم دم بیاد میخوام یه خاطره رو براتون تعریف کنم راجع به همین درست کردن ماشپلو که وقتی اولین بار من داشتم این ماشپلو رو درست میکردم فکر میکردم خیلی غذای ساده، یعنی یه چیز ساده مثل عدس پلوی ساده، ولی یاد گرفتم که راز خوشمزگیش ترکیب ادویه ها و اون صبر و حوصله‌ای که زمان پختش داره. و یه چیز جالب دیگه هم که راجع به ماشپلو میدونم اینه که خیلی‌ها ماشپلو رو با شوید تازه درست میکنن و همینطور با گوشت. حالا شما برای من تو کامنت ها بنویسید که شما چجوری درست میکنید یا تجربتون راجع به ماشپلو چیه. خیلی جالبه که دوستای دیگه‌مون هم میان زیر همین ویدیو کامنت ها رو بخونن و ایده های شما راجع به پخت ماشپلو که مثلا با گوشت خوشمزه است یا با مرغ خوشمزه است حتما زیر همین ویدیو بر من بنویسید. من الان کنار ماشپلو میخوام یه سالاد شیرازی خوشمزه هم درست کنم که کنارش خیلی میچسبه. اگه غذای دیگه مد نظرتون است، مخصوصا غذاهای سنتی و قدیمی، حتما برای من تو کامنت ها بنویسید که دوست دارید چه نوع غذاهایی درست کنیم اینجا کنار هم دیگه. دوستای عزیزم امیدوارم که این ویدیو منم براتون مفید باشه. این غذای خوشمزه رو درست کنید و کنار عزیزاتون از خوردنش لذت ببرید. اگه ویدیوم براتون مفید بود لطفاً با دوستاتون به اشتراک بذارید. منتظر لایک ها و کامنت های پر از مهرتون هستم. ممنونم که تا اینجای ویدیو همراه من بود. تا ویدیوی بعدی با عشق آشپزی کنید و خوشمزه زندگی کنید.